سوسیس نمونم نمیخوره؟ بیجب سوسیس همش بیسته همزه مکتر سکوته ما بسیلی بالایی امید فردا الرحمن الرحیم الهی بومید از خودت این نفهم ماما چه این نفهم دیگه بدون پیاز باید هم بیمه تا اینه ببر خریده باشی اینجا ناکن بلان سال 1344 من 10 سال میکنم بابام ولی پدرم
جعفر بیا دیگه. آقا باش میگم باش. آبش میخوام بگه. در اینجا نیستی داره. کل شهر منتظر تو هم. نمیخوره نه بخور برو. برو اینجا دست آنجا برو بپیچ. برو این بدن چند غمخون هست. من نمی‌کنم اصلا این از حود نداره مردی. هیچ کارش نداره. کثافت از زمین نمی‌برم. جانزمه جنوبه اینجوریه. ولی ما باید که این چیز هم ببینم با ما کار دارم. آسان ریختی تو خورشتا. مسلم ها مسلم بگیر بده من جعفر جان برو قدیر برو آگه همون بالا من با من دیدم مانده ما مخدی دیدم مانده خب باشه دارم به چهار پیاز برای هر استانی خاصیت برای هم استان داره. چون مثلا شما از اینجا پیاز مثلا تبریزی بری یا پیاز مثلا ارومیه بری اون خاصیت نداره که برای اینجا. پیاز اینجا برای اینجا خاصیت داره. پیاز اونجا برای همونجا خاصیت. عجب. پیاز حیدرآباده. من همین اطراف هم گرگان. یعنی الان پیاز ساری تو گرگان جواب نمیده؟ نه چرا؟ باید زیاد دور نیست. ولی باید منظور که پیاز زیاد دور نباید باشه. پیاز هر استان برای همون خودش خاصیتش همون استان داره. پیازه ولی خب خاصیت میگن برای همین استان همین پیاز گرگان اینجا بیشتر خاصیت داره تا این پیاز بره مثلا اون ور دنیا فرق میکنه. ما از قدیم اینجوری شنیده بودیم که هرچی پیازش برای همون شهر خودش بچه شهر خودش.
بابا معلوم میکنه نه برا سوسیسو ماره همش گوشت نه 70% گوشت من میگم همش پیازم بزنم توش پیاز آره پیاز بزنم توش پیاز نصفش مونه یه پوسته یعنی این 3 پوسته سلام چکر تو تا؟ سه تا نشستیم برو برنگه از یه 3 نفر باش آدمش کنم دیگه آره میشه 3 نفر این 3 نفر بود پیازا بزنم براشون اولی دومی نه این سوسیس اون که سوسیس میخواد اون بزن دیگه
یه خور بی سمت راست راست خودی سمت اون ور بید بیاد گرفت یه کمی سمت چند ساعت نگیره خور برد اون ور Omlet böyle kesene. Nesini bile böyle? Bu ahire. اسقر اونا خالی کردیم بادم جان خالی بیا بدو بعد دقیق بشه دیگه خاموشش. هم بیدانه
Ya süs bunun ne yukarı? Bir cep süs istiyor. Ama hiç bitti. اینجا مثلا شمال میکنم بعد زنگ دارم به طرف ما بیان چیز کنید با اینا چی میگن ندونه چه زده بندی دارم با اینا دارن چه زده زیاد میاد بخاطر که نیست که مصرف ما بالا و سر ما همیشه شلوغه اینا نمیتونید سند رو ببینم دیگه یه بارم گفته بودی خط قرمز هم بهداشته فکر کنم به خاطر اون بستن ها؟ من همیشه میگم من هم که خط قرمزم بهداشت من ضعفم واقعا تمیزه من جدی میگم بگیرید پیدا شما بگیرید مال خیلی وقت تاثیر کنید شد دست میشید پوش خوشها من نگاه میکنم اینا نگاه میکنم نهار نگاه میکنم اینا نگاه میکنم اینا نگاه میکنم نهار میکنم پوش نزدیکا نگاه میکنم بعد دفعه دست میشید بگو شما که اینقدر باطنه تمیزی که به ظاهر بینیدید کفت بده اون شیشه دادیم باشه شما اینقدر باطنه درسته که به ظاهر برسه مردم عقلشون به چششون یعنی همین ضربه رو من دست بکشید یه قسط سلام کنید که لیز نمیخوره این کرد نیست یازم پاشوها من یه مرکه پوش نزدیک پوش کنید خب باطن خواهشم میگه تمیزتره به ظاهر بکن برسه ظاهر هم مردم نگاه ما به ظاهر چکا میکنه شما دست بکشید اینو اونجوری بگم تو کسی کشی ظاهر نشید مردم بگم تو کار خیلی خوبه اما ظاهر نداره ظاهر نداره خواننده ها ملتشا خیلی نمیگرد خیلی اساس این جلسات معروف ترین آدمی که من اینجا کی بود؟ خود دوست داشتیش؟ من که اینجا از نظر چیزا بینامی آمده بود اینجا بینامی خواننده؟ خواننده آمده بود من که نمیشناختم من کسی بارا نمیشناسم یه مردم به با اینا عکس میگیرن این اینجوری اینجا تعجب میکنه این اینجوری اینجا نمیگه ای با این نمیشناسم کسی من میشناسم من نمیشناسم بله یه کسی میگه خیلی از من معلوم تنم نمیگه احتی جدیه من دو تا هتل دارم تو تهران اون اینجا غذا میکنم اون من چیه دیگه من چطور غذاش میکنم خیلی بزرگه من هتل 4 ستاره دارم که معروف نشدم تو چیلی که معروف شدی یه پنجم میدن خب من همه چی من به چیز ها مثلا تاریخه مثلا سوسیسه باید معلوم باشه تاریخ کردن واقعا باید معلوم باشه بردن مشخص باشه مثلا فلفل میگم فلفل کیلو چنده میگم مثلا کیلو 600 تومن میگم چجوری میشه که آب نکرده کیلو 1,200,000 تومن میگم چه میگه 600 تومن فلفل نیست دیگه معلوم نیست چه آشغالی به مردم میدیم نه برای من همون آرد نکرده ندارم من خودم آسیاب دارم آرد من قبولشو ندارم که جدی من همه چیم باشه باید طبیعی باشه باید سالم باشه من قبول ندارم گفت که چرا همین نمیخریدم برای چی؟ خیلی گرانه برای کجا میخوایم؟ برای قهوه خونه نگرفتی فاست فود که بالا شهرش این نمیخرم تو برای چی نمیخری؟ گفتم مردم برای من میان برای مغازم نمیان که میدونم که حتما من کار درست دیگه نمیدونم که هر چیزی رو میشونه
پول ندارم هم شدن پول ندارم هوا کن نمیشه دیگه سرش باید بلا بیاری سر رو برابر میشن کنی برو یکم زودتر بگی با هم دعوا نمی‌کنیم. زیاد فشار نگیریم به جعفر در میکنم نه قدر وقت هنگی خوب میخوره همه خوب میگه هنگی خوب میخوره من واقعا برای انسان میگم اینجا سوالم اینجا دکتر یه جدا یا مامه هر دو تا رسید میده اون یکم رسید اون یکی طرف دو بیا اینا 4 سال 90 کی بیا نانا خوب بده نه بهتره من خودم یک کم چرا بده یاسی باید باید در بکنم بیا جان قبلا با دست رنده میکردم یه دفعه رنده نبود کنیم من چیز کنیم هر چی این گم انجام بدیم بده شده بارم کار دارم یعنی از صبح چه خبر 10 میلیون تموم شده آقا 10 میلیون تموم نشده؟ بله ای دست در نکنه دست
از 1344 همین مغازه تشریف داریم؟ همین مغازه این برید دکورش سنم تو عوض شد. یه بار نصفش موزاییک بود، نصف 5 دقیقه کشی بود، بقیه‌اش هم گچ. الان باز همه کردیم کشی. باز همه شد. از چند سالگی همین جایی؟ از 10 سالگی من اینجا. درست 60 سال میگم. 1944 مونده. 52 بعد دیگه عوض کرد، 52 دیگه عوضش کردیم، دیزیش کردیم، طبخانش کردیم. یه مدت کله پزی هم میکردم. برق میزنیم. نظر باطنی خیلی تمیزه. من ظاهر رو میگه خیلی شد. سلام تیکو سلام. تیکو سلام، خوبی؟ سلام تیکو. همون جنگ 12 روزه بیمه رو خانواده شد. نسبتاً ما از همه جا بهتره. بله. 70 تا مریضی از بین میبره. همین پیغمبر گفت حضرت محمد تو اگر سیر اینقدر خاصیت نداشت من حرام میکردم. تو خاطر خاصیتش نیاز که خیلی بدبی مردم اذیت میکنه من این حرام میکردم. من به خاطر خاصیتش این حرام نکردم. این غذا رو از همه جا افزوده میدیم. هر چی اتکت هست به اتکت نمیدیم که. من مثلا تو 170 تومنه با میزن شد. میشده همین 70 نمیشه 70 تومنه من دارم 50 تومن. بعضی به من میگن تو درن تو که ارزان میدی تو که گرونتر هم میده از تو میخواد. من نمیخوام گرون بدم من نمیشه امولا شده امولا است.
یک دو سه. حالا فیلم میگه دیگه. اول بهداشت خط قرمز من بعد کیفیت. البته من تا سکوت ما وسیله بچه‌ها من میگم عجب سوسیس شما یک سال بین همش گوشته. عجب سوسیسیه. همش گوشته. سوسیس شما عجب سوسیسیه. نه من میگم عجب سوسیس شما بین همش گوشته. عجب سوسیسیه. همش گوشته. سوسیس. حسن؟ نه شبیه اون هفته بازم من که رو نگو کی است؟ هوا بگیر هوا نامه شبیه ما یکی میایی میره به خرده بیا خرده تایده بیا چرا نگرفتی؟ نه میره من محمد رو خرده بیا نه جاش نداره بله نه بسته به جلوش هم نه دیگه داداش من زنگ میزنم میگه که آقا ما نون تمام میشه با نون بیا که ما گرفتار نون دون فهمیشن نبودن نون هم گرفتم بعد به صورت اومدم به صورت برگشتم یعنی با 10 دقیقه دیگه میرسیم. به به 10 دقیقه این چه خاموش شد. همین دو بگی من جبر میگم من خیلی داخل تیمی نمیخوره دربار خود کنیم شدی رو باید فرا نمیخوام برید
حسن لطفاً. نه اگه اما حسن باز کنه ببین کدوم میره بالایی بره یا پایینی بره بالا بر این دومی بالایی کن بله. دومی بزنه بالاترش رفت بکنم عالیه. دست تنش درآمد بیار یه شوله بالا دو نفر میکنم ازشان زیاده من نمیدونم تک تک درست کنم من تا پرسه درست کنم من دو نفر میکنم
بدون یه دونه کرمون عالیه. هیچی این بدونی این زیتونه بگردم آقا جعفر آقا جعفر الان دیگه بار من آماده شد باشه. دستمان دومی فقط کمیسیون درسته؟ یا خیار قابل نداره رنگ سلام نواجم
نه اون از علاقه‌شه نمی بودم همش بوده اما اصلا نبودم بزنید تیله رو میگی بدن نکنم یه رولش کن چند وقت دیگه جون بزن صد گرم 220 پیدا زنی که بو سوزشم نکن توتی دبیم ولی انا فیلم در لگه دیگه ما طبقا بی داخل سواقلی رو جمع کن زبی بپا بسن tamam.
زیاد میره زیاد این از کی راجی؟ سرویس نشون بره اوملت با تو هم میشم کمی نه چجوری بود؟ همه چی گوشته تو زحمت چی بگوشته بشین یه جا بشین غذا پولی در میاد سایت میگیرم این دروازه اون کجا دروازه کن مرسی مرسی میشن بودی؟ فاده کیله اینو سبزا بیزن بعد نظر برم برای اینا هم گذاشت نیستار اینا هم سبزش نظر برای سبت بید میده بیا همون زرداشو بشت آقا فقط سیب گلاب آوردیم اصل گلاب مشهد مثل شیشه است شما صبح به صبح میتونید مثل آینه نگاه کنید موهاتو درست کنید بعد میلش کنید فوق العاده است دنیا دیگه از کیفیت فوق العاده است حیرت می‌کنه از درخت چی در اومده اگه همه سیبا محبت و علاقه این سیب عشقه اگه همه پیامبر امامان این خداست توشون اینقدر عالیه این شاهکار هنری داره فقط با کیفیت فقط انجیر بر جلو بیا انجیر جلو این انجیر آقا نگاه کن تو رو خدا فقط تو ایران پیدا میشه انجیر سفید فوق العاده است عالیه دنیا دیگه از کیفیت شاهکار مازندران شاهکار گلوگاه یه اطلاعات عمومی بدم بهشون با اینکه شیرینیش از مزد بیشتره کالری کمتری داره انجیر مازندران خوشم پابند آن آب و هوایش نشین شده Geliyor sosis gibi. Geliyor sosis. Ne bağırıyorum? Ona bağırıyorum. Ya böyle bir numara yok. Tabii.
دوست دارم. عجب سوسیسیه شما یک سیزن همش گوشته همه بدانه گوشته اول بهداشت خط قرمز بعد کیفیت ما دست خدا ما بسیریم بچه ها عجب سوسیسیه همش گوشته سوسیس همش گوشته همش گوشته حرف نداری خیلی خستم از صبح آمدم واقعا خستم دیگه باید یه ساعت دیگه برم دیگه 60 سال دارم کار میکنم ولی باز ببندم برم باز با امیدیم که فردا صبح بیام باز مردم رو ببینم چون مردم واقعا به من روحیه میدن من انرژی میدم دوستشون دارم من 34 سال مشتری حضرتی بیشتر 300 میشه من الان 35 سال همه میشناسم بعد بهترین کاسب بهترین آدم و بهترین شخصیتی من میشناسم شیرین عسل بیدانه انگور بیدانه انگور شیرین عسل بیدانه انگور Aquí. خسته ای ها؟ چند سال سربایی؟ Hani? Yapar mı?
هر کدام باید 100 گرم گوشت داشته باشه بگیر از دنبش. من بود این بود؟ درخواست بخشش کردنشان بعد اونا گفتن ما یک موشت میدیم اینا مال برک عالیه؟ بس خداحافظ همینی به امید فردا باز فردا از نو شروع میشه. خداحافظ شما.